زیبایی در سفید بودن و بی‌زیبی در سیاه بودن نیست. مگر کفن سفید نیست دهشتناک است. مگر کعبه سیاه نیست ولی زیبا است. اگر مردانگی در صدای بلند می بود پس سگ‌ها شاهی مردها می بودند. سربلندی دیگر خواهی یک رنگ باش، چون که قالین از سه رنگی اش زیر پا افتاده است. صحبتی عاشق تو را عاشق کند، صحبتی فاسق تو را فاسق کند، صحبتی مردی خدا مردت کند، صحبتی هر ناسزا سردت کند.